داشتم به این فکر میکردم که آدم باید بعضی اوقات قدر داشته هاشو بدونه. میدونم خیلی کلاسیکه این حرف، ولی قدر داشته هاشو بدونه. اینا چند جای قشنگیه. اینو واسه این میگم چون من بچه که بودم یکی از بزرگترین آرزوام این بود که سگ داشته باشم. الان 2 سگ دارم. نگاهشون کنید. نیا، لوی. و قشنگترین خاطرات و بهترین لحظه‌های زندگیمو با اینا داشتم. ولی قدرشو بدونی، خیلی زود میتونه که دیر بشه. الان سگ بزرگم 9 سالشه و فکر میکنم که دیگه خیلی طولانی با ما نخواهد بود. کنسر داره و قطع امیده. مواظب خودتون باشید، مواظب سگتون باشید، خاطره بسازید، نذارید خیلی زود دیر بشه. لوی بابا، بیا پسر. لوی، لوی. این هم نیا. لوی، لوی، لوی بابا بیا اینجا. بودو لوی، بودو لوی، بودو بابا. لوی بودو بابا. لوی بودو. بودو پسر خوشگل من. بودو پسرم. بیا اینجا. بیا اینجا. بیا بیا بیا. بیا بیا لوی. چی بود کردی بابا؟ چی پیدا کردی زنی؟ چی پیدا کردی؟ بیا اینجا. وایستا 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 وایستا. مواظب خودتون باشید. بایده وایستا. بایده بریم. لوی بیا. این همین جایی که اومدیم پیاده روی کنیم.